خب حالا میخوایم شروع کنیم دومین صدا رو با هم تمرین کنیم. این صدای او هست، اوی اول که اول کلمه میاد، اینم اوی وسطه که مثل ا و مثل ا وقتی یاد بگیریم کلمه ها رو بخونیم دیگه اینو نمی نویسیم. پس با من تکرار کن. او، باریکلا. او، م، ام، ل، ات، املت، املت. اردک، اردک. دم، سم. بن، شد. رب. حالا با هم یه بار دیگه تکرار میکنیم. املت، اردک، دم، سم، بن، شد، رب. آفرین. بعد از اینکه ویدیو رو دیدیم یه بار دیگه خودمون اینو دوباره میخونیم. پس اینو تمرین کن تا بریم سراغ ویدیوی بعدی.